بسم الله الرحمن الرحیم. برگزاری مراسم سنتی جشن چله خورد در روستای عارف آباد شهرستان کاشمر که انشالله انتظار داریم سنت نیاکان ما روز به روز انشالله پررونق‌تر در روستاها بشه به باعث افتخار ما. در این جشن باستانی چله خورد در روستای عارف آباد ما حافظخوانی داشتیم، نقالی و شاهنامه‌خوانی داشتیم، نمایش اسب چوبی داشتیم و آیین باستانی کفزنی رو داشتیم، نمایش طنز و استندآپ کمدین رو داشتیم و یکی از افتخارات ما این است که تمام این برنامه‌ها رو بچه‌های روستا، نوجوانان روستا برگزار کردند. جشن چله خورد یا چله کوچیک بعد از جشن سره، یعنی یک روز بعد از جشن سره و 50 روز به نوروز برگزار میشه. در روستای عارف آباد معتقد بودن که در شب چله خورد به اصطلاح عارف آبادی‌ها اخکل به زمین میاد، یعنی اخکر آتش به زمین میاد، یعنی شعله آتش میاد، زمین گرم میشود. این روز باعث یعنی امید و روشنایی میدونستن و برای همین جشن میگرفتن.